امروز بعد چند روز بگم من این تایم خونه هستم، ساعت 12 تازه دارم صبحونه میخورم. امروز چون میتینگ نداشتیم سر کار، واسه همین فقط برای شاگردامون تمرین خودم باید برم. ساعت 2 میخوام تمرین کنم، واسه همین الان چیزی میخورم و دیگه یکی نو حرکت کنم برم کارامو انجام بدم تا قبل 5 که 5 6 7 شاگرد دارم. پنکیک پروتئینی با اسموتی شکلاتی روش و بادوم. اسموتی من فقط موز یخزده و پودر کاکائوه. بزنیم تو رگ. امروز متفاوت درست کردمش. خود پنکیک که همونه، فقط روشو. رسیدم باشگاه، پری ورکاوت بزنم، تمرینمو کنم. یه تمرین پای نایس داریم و بعدش ساعت 5 اینا شاگرد دارم. قشنگ مزه آب پاستیل میده. پری ورکاوتم با طعم هندونه است. حالا قبلا هم در موردش بهتون گفته بودم که خیلی انرژی میده، خیلی کمک میکنه که تمرین خفن‌تری داشته باشید. اگه تو کانادا یا حالا کشور خارج هر جا دیگه هستید میتونید ازشون سفارش بدید با کد تخفیف من که توی دیسکریپشن باکس میذارم. چه حسی داری؟ واقعا توشار نابودمون کرد. قیافه رو نگاه. واقعا من دارم give up میکنم. What are you taking? Drugs. One time I sniffed creatine and I was coughing for almost 3 hours. What is this sound? Someone is sleeping. What is that? What is that? What is that? Explain it for my subscribers. Batch 27? Yeah. What is it? I take all the drugs in one go. Creatine. What is this thing? Pre-workout? You want to work out? یعنی یه تمرینی این توشار بهمون داد همکارمون که تمام لپام هنوز قرمزه. But I look cute. Natural blush. مشخص نبود اینجا بهتون نشون بدم. هنوز سرخم. یه شاگرد داشتم الان. شاگرد بعدیم 6 و نیمه. حتی نه یه 6 دارم ولی یارو هنوز شت. همین حالا یادم اومد که یه 6 دارم. بعدم یارو میادش اگه نیاد برم سر غذا بخورم. ان شاءالله که نیاد. ماست پروتئینی برای همه تریلرها. So RJ, will you come to my birthday? When's your birthday? Sunday, next Sunday. Oh, I can't. Yeah. What? No. Listen. No. Okay. I don't. I'm No, you come. You come. I'm out of the, what? Harbourfront, 4:30. We'll take a ferry. We will go to Toronto Island. Okay. And we will have fun. Until. No, I don't listen. I can't listen. I'm gonna be out of the city. Where? I'm gonna be in up north. No. I'm gonna be camping until Sunday night. Evening. So You're lying. I'm not lying. You're lying. I'll show you guys pictures where I'm at. سلام، صبحتون بخیر. ویکنده آخر هفته است و کلی برنامه دارم. الان سعی جمع میکنم برم باشگاه دانشگاه و بعدش از اون بر بذارید بهتون نشون بدم. الان سعی بنده بستم جمع کنم. این جوشم خیال ول کردن منو نداره و این جوشا هورمونا اینجوری هن. It's okay. برای اولین باره که بدون صبحونه دارم میرم تمرین. واقعا یادم نمیاد چون از وقتی یادمه صبحونه میخوردم تایش نهار میخوردم و میرفتم تمرین، ولی دارم سعی میکنم یکم تمرینمو زودتر کنم کلا، چون هم امروز کار دارم. از اینجا دارم میرم یه جا که حالا بهتون نشون میگم همین که هفته دیگه دوشنبه، این در واقع پس فردا کارآموزیمون سر کار ساعت 12 تا 4 دقیقاً وسط تایمی که من تمرین میکنم. من مثلا معمولا ساعت 12 1 2 اینا تمرین میکنم و خب مجبورم که تمرینم بنزم صبح. آره دارم چیزای مختلفی رو بدنم امتحان میکنم. مثلا یه چند وقتی بودش که حالا میخواید اسمشو بذارید فاستینگ، هرچی فاستینگ ناخودآگاه بود یه جورایی اوایلش و بعد دیدم که هم احساس سبکتر میکنم هم کمتر میدم ورم میکنه. البته اینو بگم اون بازی که مثلا غذا میخورم چون یکم ساعتش کمتر شده بود، مثلا 8 ساعت 10 ساعت غذا میخوردم، تو اون تایم خب زیاد ورم میکردم، ولی خب آخه وقتم نمیکردم سر کار، یعنی یه جورایی ناخودآگاه پیش اومدش و گفتم که خیلی عجیبه چون من قبلا تا لحظه‌ای که بخوابم میخوردم، لحظه‌ای که بیدار میشدم باز شروع میکردم به خوردن، ولی خب بعضی که میرم سر کار اصلا وقت نمیشه، واقعا اصلا یه 3-4 ساعت مثلا چیز نخوردم، ولی خب حواسم هست که مثلا وزن کم نکنم اونجوری یا مثلا آسیب بدن نرسه. اون تایمی که غذا میخورم خوب غذا میخورم. خلاصه باید ببینید که چی بدنتون جواب میده. تو هر لحظه‌ای تو هر تایمی
باید بهترین تصمیم برای بدن خودتون بگیرید. خودتون به کسی مقایسه نکنید. من میگم مثلا خودم کسی بودم که مثلا اگه 7-8 صبح بیدار میشدم همون تایم بعد میخوردم موزه رو بخورم. ولی خب الان اینجوریه. چیزای مختلف امتحان می‌کنیم ببینیم چی بهتره برای بدنمون. آخرین باری که اینجوری موز خوردم یادم نمیاد. همش رو پنکیک و اوتمیل و اینا بوده. دلم تنگ شد که موز اینجوری بخورم، ولی خب باز همچنان عاشق اینم که رو پنکیک و اوتمیل و اینا بریزم. آره خب این پروگرام خوبه. اینو میذارم میرم تمرین. پنکیک پروتئینیمو درست کردم تو کیفمه. بعد ورزش می‌کنم. ناهارم من با خودم آوردم. بهتون نمیگم کجا دارم میرم. بهتون نشون میدم. خیلی وقت بود دانشگاه نیومده بودم. یه تایمی هر روز من اینجا بودم. حالا من هر روز باشگاه گود لایفم. عوض میشه دیگه زندگی، هر تایمی یه جوره دیگه، ولی خب این تنوع رو دوست دارم که همش یه شکل نباشه. حافظه گوشیم باز پره، نمیتونم موقع ویدیو بگیرم. بعد از 2 هفته اومدم اینجا. خوبه که خلوته. شنبه ها این تایم خلوته. تمرینم تمام شد. جمع کنم برم خلاصه. با اینکه قبل تمرین فقط یه موز زده بودم، فکر می‌کردم خیلی مثلا تمرینم ناجور میشه یا خیلی خسته میشم، اذیت میشم، ولی خیلی تمرین نایسی داشتم. البته نمیشه اینقدر زود تصمیم گرفت، باید مثلا یه چند بار اینطوری بیام ببینم که جواب میده رو این مدلی یا نه. اومدم تو قسمت شنای دانشگاه، اینجا لباس عوض کنم سریع برم. آماده شدم. الان دیگه قشنگ میتونید حدس بزنید که روز دارم میرم. الان واقعا دارم ضعف میرم. پنکیک پروتئینی گذاشتم اینجا با گردو. وقتم ندارم، بعد سریع بجنبم تو چند گاز ازش بزنم، بقیه‌شو برم توی مترو بخورم. خوش نظر. الان دیگه قشنگ شبیه کولیا شدم. لیتس گو. بابا آخه اینقدر شونه‌هام سوخته زیر آفتاب، شونه‌هام الان تیره شده. بعد بقیه بدنم هنوز سفیده. واسه همین شونه‌هام میپوشونم دیگه وقتی میرم بیرون. سعی میکنم. قشنگ الان اینجوری بودم که برم نرم. واقعا بعضی وقت به معنی واقعی نمیگیرم و چه غلطی کنم. امروز واقعا اونقدرم گرم نیست. شاید الان اینجوری به نظر میرسه، نمیدونم. الان دما 21 تا 1-2 ساعت دیگه نهایت میشه 23. آفتابم خیلی شدید به نظر نمیرسید. میخوام برم لب ساحل آفتاب بگیرم. بعد اینجوری بودم که الان اینقدر برنامه‌هام تو همه برم یا نرم. حالا چرا برنامه‌هام تو همه؟ با بچهای کار همه ترینرها قراره بریم کارتینگ. فکر کنم برنامه 1000 بار عوض شد. فقط میدونیم که قراره بریم بیرون و یه فان اکتیویتی انجام بدیم. بعدش هم بریم غذا بخوریم، بعدش هم بریم بولینگ. البته برنامه هی در حال عوض شدنه. بعد ساعت 4 قراره بیان دنبالم. بعد من اینجوری بودم که بابا من میخوام قبل از تولدم یکم رنگ بگیرم، یکم برنزه بشم و اینا. بعد وقت نشد تو این چند وقتم برم ساحل. در طول هفته که نبودم خونه. تو هر هفته من یه شنبه و یک شنبه رو دارم. شانس بیارم این 2 روز مثلا بخواد هوا خوب باشه که بتونم برم لب ساحل، که اکثر اوقاتم هر جفتش رو کار دارم یا بیرونم. حالا دارم میرم دیگه. بعد مثلا دیگه 2 اینا برمیگردم که 3 و نیم اینا خونه باشم که 4 میان دنبالم. بعد یه طرف آب و هوای هفته بعدی چک کردم، مثلا یک شنبه قرار تولد بگیرم. یهو دیدم زد بارون. تا همین امروز داشت میزد بابا آفتابی. دیدم یک شنبه هفته بعدی زده بارون. هیچی نمیدونم الان تاریخ تولدم بنظرم یه روز قبلش دما 32 و اصلا بارون نیست. ولی از طرف میگم هوای کانادا خیلی جنیه، یهو شنبه نزنه بارون. خلاصه که دیوون خوش شدم. واقعا من با هوای کانادا خل شدم. فکر کنم بنظرم شنبه. بعدشم فردام باز برنامه دارم. نه فردا رو نمیگم. هی خودم لو میدم. نه بذار ولاگا براتون جذاب باشه. فردا برنامه ها داریم. این قراره ولاگ بگیرم. تو فکرش بودم که ولاگ انگلیسی بگیرم، یعنی کاملا انگلیسی صحبت کنم، ولی خب میتونید گزینه کپشن رو بزنید، هم زیرنویس انگلیسی براتون میاد، هم زیرنویس فارسی اگه بخواید. برای همین میتونید استفاده کنید. برای زبانتون هم خوبه، قراره خیلی فام باشه. به رسیدم یونیه. آفتاب اینجا سوزان‌تره. آره نه میتونم آفتاب بگیرم. آره ترسیدم. منو سین تاور قیافم فقط اومدم سین تاور الان. نه بس. خب بریم دیگه. میخوام زنگ بزنم به خانواده، واسه همین نمیتونم ویدیو بگیرم. بریم لب ساحل. کلانم زیاد نمیتونم ویدیو بگیرم چون حافظه ندارم. این جانب دارم آفتاب میگیرم.
انقدر آفتاب خوب شده، ولی باید برگردم خونه. جدی باید برگردم چون نمیرسم اون بچه ها بیان دنبالم. وقتی همچنان دمپایی نداری و با دمپایی خونگی میای لب ساحل و دیگه حوصله نداری کفشتو عوض کنی، واسه همین با همون دمپایی برمیگردی و الان با دمپایی صورتی تو مترویی. برگشتیم، به موقع دارم میرسم. خدا رو شکر. You want me to go there? And we don't know what's going on now. We know what's going on. No. We'll tell you in a bit. Do you guys know anything? No, I don't know. You are also not going for go-karting. I'm gonna go home. Yeah, welcome. ببینمت چه زیبا. We're gonna go karting. بکنم بیشتر شبیه روراک تو کارتینگ ولی خب. We're gonna go karting. ببینیم چیکار میکنیم. نریم تو دیپ تو باقالیا، فقط تو باقالیا نریم خودمون نکشیم. واقعا سرش اشاره کردی. اونا تو دست چرا اینجوریه؟ چرا شبیه در کمپوت شدم؟ مثلا من اینا میدم موتور سوار اینو میزنم بهشون میاد خیلی گنگ میشن، ولی همین شبیه تنمیداد شدم. میداد از پاک میکنی. I'm really hungry. I'm really hungry. Yeah, but they only take cash. What? Ice cream truck. I'm scared when I'm hungry. Don't ever talk to me when I'm hungry. Don't even get close to me. This looks nice. It looks nice. They even have baklava. Should we go outside? It looks like Persian, doesn't it? Bro, I will be. Fat people can't eat that, you know? I'm so fat to eat that. It's okay. You like that? When did I tell her she's fat? When you did not. Yeah, exactly. You're on a different team now. Now it's beef, right? Okay. No way. Hello, I'm at home. خیلی خوش گذشت بیرون. الان میخوام رایس کیک هایی که گرفتم رو امتحان کنم. رایس کیک سکویر. تا حالا رایس کیک مربعی نگرفته بودم. But we're gonna try it. What the چرا اینجوری باز شد؟ It wasn't my fault. It wasn't my fault. جالبه. Doesn't taste like anything. No flavor. It was good. What is the next one? Okay. این بعدیش اینه. Corn sea salt. Doesn't have any flavors. Yaki multi-grain with chia seeds. Still tastes like nothing, but it was good. Good.